حاله؟ خیلی ازت ممنونم. این لطفی که امروز بهم کردی نمیتونم بهت بگم چقدر مدیونتم. خیلی غذا خوشمزه بود. لازم نیست تشکر کنی، یه غذا بود دیگه. لازمه؟ این کار یه آدم معمولی نبود. اینو یه آشپز متخصص و ماهر میتونست انجام بده. فوق‌العاده بود. متخصص رو نمیدونم ولی خوب تجربه دارم. میدونی اون اوایل وقتی رومی کوچیک بود و سمینم درس میخوند، پس منم با زنم و همه کارهای خونه رو انجام میدادم. اصلا نفهمیدم که آشپزی رو یاد گرفتم همه چی درست کنم. خوب شد. امروز که خیلی به دردمون خورد. اینقدر خوشحال از اینجا بیرون رفتم که باورم نمیشه. درست همون چیزی که میخواستم. اینو برای چی آوردی؟ راستش کار خیلی مهم دارم. فردا توی شرکت یه جلسه دارم. باید آماده باشم. فردا این کار رو انجام بده. نمیتونم بابا. فردا باید بفرستم اشکش. میتونستم عقب بندازم. ولی تو خیلی خسته ای. فردا انجامش بده. حالا چی کار کنم؟ مجبورم. باید انجامش بدم. باشه تو خسته ای، من انجامش میدم. بدش به من. حالا این کارو نکن نه دیگه. من میخوام بهت کمک کنم. لطفا بذار انجامش بدم. نه تو بهم بگو که باید چیکار کنم. من میخوام انجام بدم. زمان میبره. لطفا تو راهنمایی کن. خیلی خوب باش. اصرار داری انجامش بدی؟ آره انجامش میدم. باشه این فایلو باز کن. نه دیگه بذار خودم انجام بدم. باشه بذار فایلو باز کنم. من بازش میکنم. ببین خودم بازش میکنم دیگه. کدوم فایل؟ لطفا بهم بگو. لطفا. باشه این فایلو باز کن. آره. میبینی؟ حالا برو تو این یکیش. آره. دیدی؟ الان تایپ کن. به محترم ببخشید برو عقب. رئیس محترم رئیس محترم فاصله به عرضتون میرسونم. به عرض یک لحظه به عرض حالا اینجوری خیلی طول میکشه. من کلی کار دارم. میکنم سریع انجامش میدم. لطفا دارم انجام میدم. من میخوام بهت کمک کنم. خیلی خب به عرضتون میرسونم. عرضتون تو چی حالا بده بابا. تو رو خدا بده به من کار دارم. دارم مینویسم. حالا جان دیر میشه. به خدا کار دارم. حالا تو چی کار کردی؟ دپاک نه حالا دختر فایل کامل پسش کردی. بهت گفتم طول نمیکشه دیگه. مثل خودم انجام بدم. 5 دقیقه بیشتر کار نبودا. چرا مثل بچه رو لج میکنی دختر جون؟ بابا گریت دیگه واسه چیه؟ خب باشه معذرت میخوام. من زیادی تون رفتم ببخشید. الکی به کارت ضرر رسوندم. نه چیز خاصی نیست. بی خیال. اصلا مهم نیست. زنمو راست میگه. هیچ کاری از هم بر نمیاد. من هیچ کاری نمیتونم. من عقل درست حسابی ندارم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.